جهان تاریک بود، شبی سرد و طولانی و بی انتها. درون غاری در دل کوههای البرز در ظلمات مطلق پسری به دنیا می آید که آن را با نامهای مهر یا میترا می شناسیم. اسطوره‌ای کهن و یکی از قصه های قدیمی ایرانیان. میگویند او از آناهیتا زاده شد که او را ایزدبانوی باروری دانستند. یعنی این زن که به گفته باستانشناسان در صحنه تاج‌ستانی شاه ساسانی از مهر پشت سرش ایستاده. زایش میترا روایات متعددی دارد. برخی او را زاده از سنگ می‌دانند و عده‌ای هم او را برآمده از گل نیلوفر، همان نقش معروفی که به دفعات در نقش برجسته‌های هخامنشی دیده می‌شود. مثلا اینجا در دست داریوش هخامنشی که بر تخت سلطنت نشسته. پژوهشگران گرچه درباره تولد مهر روایات گوناگون گفته‌اند، اما در یک چیز هم عقیده‌اند، اینکه مهر در نخستین شب زمستان به دنیا آمد. همان شبی که آن را شب یلدا می‌نامیم، طولانی ترین شب سال. مهر دشمن شب و سرما بود، دشمن اهریمن تاریک. او زاده زمستان بود، اما به هر کجای زمین که پا می‌گذاشت آنجا را روشن و گرم می‌کرد تا زمستان به سمت بهار برود. مهر به جوانی که رسید قصد کرد گاوی را قربانی کند تا طبق باور قدما خونش به شکوفایی و آفرینش زمین کمک کند و نیروهای شر را اهریمن را براند. گاو تنومند از دست مهر گریخت، اما کلاغ و سگ جایش را به مهر نشان دادند و مهر یا همان میترا گاو را به غاری برد و با دشنه‌ای گلوی او را برید. خون این گاو باعث بارور شدن زمین و برآمدن گندم و رویش درختان شد. اما اهریمن هم بیکار ننشست. او زمین را تاریک و بیبار می‌خواست. پس به فرمان او مار و عقرب و مورچه خون گاو را مکیدند تا به زمین نریزد. آنها نطفه گاو را آلوده کردند، اما مهر دوباره خون را بر زمین جاری و نطفه را پاک کرد تا از آن نخستین انسانها به دنیا بیایند، یعنی مشی و مشیانه. مهر از لحظه تولد خود با اهریمن نبرد می‌کرد. نبردی بین روشنایی و تاریکی، سرمای بی‌حاصلی و گرمای رویش. اهریمن مسبب خشکسالی و بلایای طبیعی است و مهر بانی عشق و زندگی و باروری. مهر هر آنچه آموختنی بوده از ساختن خانه و به بار آوردن محصول و چرای دام به آدمیان آموخت و در شب یلدایی دیگر گاوی دیگر قربانی کرد و به آسمان رفت. شاید خود خورشید شد و شاید خورشید از اون نور گرفت. هرچه هست پس از شب یلدا روزها بلندتر می شود و شبها کوتاه‌تر. این اسطوره کهن امروز تنها قصه است از اجداد قدیمی ما، قصه‌ای که از آن میتوان ترس به سرمای زمستان و خشکسالی و بلایای طبیعی را دید و امید به زدودن سختی‌های زندگی و به بار نشستن محصول زحمات. شب یلدا قرنها پیش جشنی برای تولد مهر بوده تا در بهار به بار نشستن تلاشش را شادمانی کنند. امروز هم این شب هنوز و همچنان شب مهر است و دور همنشینی و امید برای زندگی بهتر.